سلام، من گیرداد هستم. همه میدونن که توی ایران اگه یه نفر مسلمون باشه باید بعد از رسیدن به سن تکلیف واسه انجام امورات شرعی به یه نفر تقلید کنه. توی این قسمت از برنامه میخوام چند تا سوال سسکی و احکام شرعی راجع به اونا رو واسه تون تحلیل کنم. سوال اول، پرسش کننده این سال پرسیده که اغلب فقها فرمودند اگر لواط بعد از عقد همسر انجام بگیرد باعث حرمت زن و شوهر نمی گردد. حال اگر بعد از عقد این عمل صورت بگیرد و همسر را طلاق بدهد آیا 2 مرتبه می تواند با او ازدواج کند؟ من مطمئنم که شما هم مثل من توی گرفتن منظور این سوال دچار مشکل شدیم. اما جای هیچ نگرانی نیست، چون گیرداد اینجاست که این سوال رو واسه شما تحلیل کنه. من بعد از کلی سرچ کردن فهمیدم که منظور این سوال با توجه به پرسش اینه که طبق نظر خیلی از مراجع تقلید اگه بعد از عقد یه نفر عنایتش راست بشه و برادر زنش رو مورد عنایت قرار بده، زنش بهش حروم نمیشه. اما حاج آقا، اگه من بعد از عقد همسرم عنایت مبارکم واسه برادر زنم راست بشه و اون رو مورد عنایت قرار بدم و بعد همسرم رو طلاق بدم، آیا دوباره میتونم با اون ازدواج کنم؟ حالا با همدیگه بریم جواب رو ببینیم. خیر، نمیتواند با همسر قبلی خود ازدواج کند و نه با خواهر شخص لواط شده. دمت گرم حاج آقا، خوب ریدیدش. خوب ریدیدش. آخه نامرد، تا زدی خانواده رو گاییدی، اون وقت چجوری رود میشه تو اون خانواده سرت رو بلند کنی؟ دیوز، تو کلا بلدی عنایتت رو بلند کنی و فرو کنی. لامصب. خدا وکیلی نگاه کنید، یارو رفته از یه خانواده دختر گرفته، بعد رفته پسرشون هم آره، بعد تازه میگه اگه من اینو طلاق بدم دوره میتونم باش ازدواج کنم، یا اینکه مثلا برم خواهرشم بگیرم. لامصب دیگه چه خبرته؟ خواهی کل خانواده رو از دم کمباین کنی؟ آره. سوال بعدی، قبل از رسیدن به سن تکلیف با پسرخاله خود عمل بسیار زشت لواط را انجام دادم به صورت فاعل و مفعول. بسیار از این گناه شرمسار بوده و خیلی پشیمان هستم. آیا من می توانم با دختر خاله خود ازدواج کنم؟ با توجه به اینکه نمیدانم دخول چیست و آیا صورت گرفته است یا نه. اینجا که نوشته به صورت فاعل و مفعول یه جورایی آدمو یاد آهنگ من تو رو میندازه. باقی پشیمون شدی. نامرد، پسر خاله رو آره، حالا خواهرش هم عنایت. تو اگه نمیدونی دخول چیه پس از کجا میدونی لواط چیه و حکمش چیه؟ این از ایناست که دنبال تب سره میگرده داشت. بریم ببینیم حاج آقا چه دستوری دادن. با عدم علم به تحقق دخول و یا بلوغ واتی ازدواج شما اشکال ندارد. ای دهنت سرویس، این دفعه رو از چون شانس آوردی. میدونی چی شد؟ چون من تو روی این دیوس قبل از سن تکلیف بوده، واسه همین حاج آقا بهش اجازه داد که بره دختر خاله رو هم مورد عنایت قرار بده. سوال بعدی، سوال پرسیدن که دختری باکره، شاغل و رشیده که از نعمت پدر و جد پدری محروم هستم، با حکم دادگاه تحت سرپرستی مادرم هستم و بدون اجازه مادر و یا بستگان دیگرم با خواستگار اولم صیغه 1 روزه خواندیم و با من از عقب نزدیکی داشت. ای نامرد، دریوز تو همون 1 روز از عقب نزدیکی داشت. خب بعد از 1 هفته خواستگاری اول ما به هم خورد، چه بعد خدایش ناراحت شده. سپس با آقای دیگری نامزد شدم و این بار هم بدون اجازه مادر و دیگر بستگانم با خواستگار دوم هم صیغه 1 روزه و با من از عقب نزدیکی داشت. آقا آب
آبجی چیکار کردی؟ توی یه هفته کلا ناموس رو به باد دادی. توی یه هفته 2 بار از عقب، یا حشر اونا خیلی بالا بوده یا خیلی دیگه خودت چیز بودی دوست داشتی دیگه، وگرنه نمیشه توی یه هفته 2 بار از عقب. اجازه پدر که چی، اجازه مادر و بستگانم که انگار کلا به تخمته، یعنی به تخم حاجیه. ادامه سوال: و فاصله این نزدیکی دوم با نزدیکی اول فقط 10 روز بود و من در این مدت حتی یک بار هم حیض نشده بودم، یعنی همون پریود نشده بوده. اکنون قصد ازدواج دائم با خواستگار دوم دارم. با توجه به اینکه نمیدانستم نزدیکی از عقب عده دارد و اینکه هنوز هم باکره هستم، خواهشمند است نظر مبارک را در 2 سوال ذیل مرقوم فرمایید. خب آبجیمون 2 تا سوال پرسیده، بریم ببینیم سوالاش چی بوده. 1. آیا نزدیکی از عقب هم عده دارد؟ 2. آیا بین من و خواستگار دوم حرمت ابدی صورت گرفته است یا اینکه جهل من به موضوع رافع حرمت ابدی است؟ لطفاً من را در خصوص ازدواج دائم با خواستگار دوم راهنمایی فرمایید. توضیح: آن که خواستگار دوم به مسئله عده و نزدیکی آشنایی کامل داشته است، یعنی می دانسته که اگر کسی نزدیکی کند باید عده نگه دارد، اما من به او نگفته بودم که 15 روز قبل با کسی دیگری نزدیکی داشتم، چون من فقط فکر می کردم نزدیکی از جلو عده دارد. آها، یعنی آبجیمون موقعی که از عقب میداده نمیدونسته که باید عده نگه داره و فکر میکرده که فقط از جلو موقعی که مورد عنایت قرار میگیرن باید عده نگه دارن. بریم ببینیم جواب حاج آقا به این سوال چی بوده. جواب 1: نزدیکی از عقب هم عده دارد. حاج آقا نامردی نکرده، کلا مثل خودش باز جواب داده نزدیکی از عقب هم عده دارد. 2. در مفروض سوال احتیاط ترک ازدواج با اوست، البته در این مسئله می شود رجوع به غیر کنید. حاج آقا پاس داده، این سوال 2 رو پاس داده. سوال بعدی: ایقاب یا نزدیکی مردی با مرد دیگر که باعث حرمت مادر، خواهر و دختر ملوث می شود، ملوث اینجا منظورش مفعوله، چه اندازه است؟ آیا وارد کردن آلت یا همون عنایت بین دوران ایقاب محسوب می شود یا وارد کردن آلت داخل مقعد او؟ اگر شک کند آیا می تواند بنابر عدم بگذارد و با مادر، خواهر یا دختر ملوث ازدواج کند؟ واقعا ببینید این دعیوس چه تصوری داشته از این عمل لواط که اومده قشنگ توضیح داده. بعدش هم میگه که داداش من اینو مورد عنایت قرار دادم، حالا میتونم برم مادر و خواهر و دختر و همشونم مورد عنایت قرار بدم با تصور به اینکه دخول کردم و وارد مقعد اون مفعول عنایتم رو فرو کردم. بریم ببینیم حاج آقا چی گفته. جواب سوال رو ببینیم. ایقابی که بنابر احتیاط واجب باعث حرمت می شود وارد کردن عنایت داخل مقعد شخص ملوث است و اگر در تحقق آن شک باشد ازدواج با مادر، خواهر و دختر آن شخص جایز است. دعیوس، حالا خودتو به خریت بزدی این سال پرسیدی یا واقعا خر هستی و نمیدانستی؟ بالاخره حاج آقا این اجازه رو بهت داده. یعنی چی؟ حالا کردی دیگه، چرا میای سوال میپرسی؟ یه خودت که میدونی جوابش چیه. سوال بعدی پرسیده است که 3 خواهر هستند و هر 3 به علل مختلف اصلا خواستگاری برایشان نمی آید و خوف این را دارم که ازدواج با یکی از آنها باعث مشکلاتی در آینده شود. تو بی خود کردی، خوف چیو داری؟ نامرد 3 تا خواهر برو یکیشو بگی دیگه، چه خوفی، چه مشکلی میخواد براشون پیش بیاد؟
راه حلی به ذهنم رسیده است که میخواستم بدانم شرعی است یا خیر. از همین الان به نظرم این دریوس. هر وقت خواستم با هر کدام از آنها نزدیکی کنم صیغه 1 ساعته بخوانم. ای نامرد، دریوس دیدی گفتم. کلا میخواد یه کاری بکنه که ستاره با هم داشته باشه. ای نامرد، یعنی واقعا شیطون هم همچین راه حل تو ذهنش نمیاد که توی دریوس اومده. آیا برای صیغه خواهر دیگر او باید عده او تمام شود یا اینکه بعد از اتمام زمان مدعا میتوانم خواهر دیگر را صیغه کنم؟ ای جا چی بگم من به تو دریوس؟ ای ریدم تو اون مغزت، ای عنایت تو اون راه حلت، ای عنایت تو اون مغزت. میخواد 3 تا خواهر رو با هم دیگه ترتیبشونو بده. بریم ببینیم حاج آقا چی گفته. بنابر احتیاط تا زمانی که عده اول تمام نشده ازدواج دائمی یا موقت با خواهر وی انجام نشود. دمت گرم حاج آقا. دمت گرم حاج آقا. یعنی ایول حال کردم زدید راه حل این یارو مورد عنایت قرار دادی که دیگه هیچ وقت این عنایتش رو برای 3 تا خواهر راست نکنه. آخه دریوس چه خبرته؟ چیکار میخوای بکنی؟ یعنی یکی بری با اون، یعنی ساعت بعد بری با اون، بعد ساعت بری با اون. مگه اینجا چه خبره؟ چیه؟ فکر نکنم تو فاحشه خونه از این کارا بکنن که تو میخوای این راه حل تخمی تو برای این خانواده به کار ببری. بریم سوال بعدی. پرسیدند که اگر 2 شخص بالغ با یکدیگر لواط کنند می توانند خواهر یکدیگر را به عقد ازدواج خود درآورند. من نمیدونم اینا چه اصراری دارن که یکیشو مورد عنایت قرار دادند برن با خواهرش هم ازدواج کنن. اصلا شما چیکار با خواهر همدیگه دارین؟ بابا بکشید بیرون دیگه از خواهر همدیگه رو کردین بس دیگه چیکار به خواهرها دارین؟ حداقل بذارین یه راز بین خودتون بمونه. بابا حرمت داره، حداقل حرمت اون کاری که کردین و پیش خودتون نگه دارین. بریم جواب حاج آقا رو ببینیم. حاج آقا فرمودند که اگر دخول شده باشد بنابر احتیاط واجب لواط کننده تا ابد نمیتواند با خواهر و مادر و دختر لواط شونده ازدواج کند، ولی لواط شونده میتواند. میگه که اگه فاعلی و یکی مورد عنایت قرار دادی، اونی که مورد عنایت قرار گرفته مفعوله. تو که فاعلی نمیتونی بری با خواهر مادر دختر مفعول ازدواج کنی، ولی مفعول میتونه بیاد خواهر و مادر و دختر تو رو بگیره و انتقامش رو ازت بگیره و عنایتش رو وارد محبت ناموست بکنه. خب رسیدیم به پایان این قسمت و تحلیل سوالای سسکی و شرعی برادران و خواهران عزیز که البته به نظر میاد بیشترشون برادر بودن و بیشترم انگار عنایتشون دوست داشت که وارد عقب بشه و کلن عقب و مورد عنایت قرار بدن و بعدش هم دوست داشتن که ببینن اگه یکی و مورد عنایت قرار دادن میتونن برن خواهر و مادر و دخترشن بگیرن یا نه. بگذاریم. اگه از ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و کانال رو هم حتما سابسکرایب کنید. تنتون سلامت و لحظه هاتون شاد. بزن باران که دین رو دام کردم، شکار خلق و سید خام کردم. بزن باران خدا بازی چی شد که با آن کس ننگ و نام کردم.